سلام، امروز آموزش این دستبند رو داریم. اگه دوست دارید که بافتش رو یاد بگیرید، آموزش امروز رو با من همراه باشید. سابسکرایب و لایک هم فراموش نشه. مرسی. ببینید، برای بافت این دستبند ما به 8 نخ نیاز داریم که اندازه ها رو گفتم بهتون. 4 تا یه وسط 70 سانتی هستن و 2 تا کناری ها هر کدوم 120 سانتی هستن. ببینید، برای شروع بافت ما 2 تا نخ وسط رو میاریم و نخ سمت چپ رو روی نخ سمت راست گره میزنیم. و حالا ببینید، 4 تا نخ وسط، 2 تا نخ سمت چپی رو در نظر میگیریم و نخ سمت چپش رو، نخ بیرونی رو میاریم روی نخ داخلی گره میزنیم. یعنی نخ سمت چپ روی نخ سمت راست گره میخوره. 2 تا، 1 و 2، همون گره ساده مکروه. حالا ببینید، الان نخ رو جا به جا میکنیم. ببینید، الان از سمت راست گره میخورد، این دفعه میاریم از سمت چپ حلقه میزنیم. ببینید، الان ما حلقمون رو از سمت چپ روی نخمون میزنیم و 2 تا گره از سمت چپ روی نخمون میزنیم به این صورت. این برم ببینید، دوباره نخ بیرونی، و حالا دوباره جا به جا میکنیم. ببینید، از این طرف از سمت راست حلقه میزنیم. و حالا نخ سمت راست میاد رو و نخ چپ روش گره بخوره. ببینید، آموزش این باف رو در این فیلم آموزشی میتونید کامل به صورت گام به گام ببینید. اینجا کامل توضیح دادم و اینجا برای بافت کنار ببینید ما گره برگردان میزنیم. خب که با 2 تا نخ من اینجا به شما نشون میدم که کامل یاد بگیرید به طور دقیق. بعد برمیگردیم به بافت دستبندمون. ببینید، یک بار الان ببینید، ما با نخ قرمز روی نخ سبز گره میزنیم. ببینید، یک بار از راست حلقه میزنیم، یک بار دوباره ببینید همون نخ قرمزه. ببینید، میره زیر نخ سبز، یعنی نخ این سبز ما اینجا ثابته. ببینید، یک بار از چپ روش حلقه میخوره. ببینید، دوباره الان از زیر نخ سبز رد شد، اومد سمت راست، دوباره حلقه میخوره از سمت راست. الان از زیر نخ سبز رد میشه، از سمت چپ دوباره روش حلقه میخوره. ببینید، این کار رو ما به تعدادی که بخوایم به همین صورت ادامه میدیم. یک بار از چپ حلقه میزنیم، یک بار از راست حلقه میزنیم. این گره توی بافت‌ها خیلی به کار ما میاد. ببینید، الان ما اینجا برای این دستبند هم از برای بافت‌های کنار همین گره رو استفاده میکنیم. شما حالا به هر اندازه‌ای که مد نظرتونه. الان ببینید، من اینجا برای این دستبند، برای بافت‌های کنار دقیقا از همین گره ها استفاده کردم. اینجا ها دقیقا همینه، یعنی یک بار از چپ راست، یک بار از چپ حلقه خورده، یک بار از راست حلقه خورده. الان اینجا هم ما 8 تا گره میزنیم طبق همون آموزشی که به شما دادم. چون اینجا رنگ ها یکی بود، هر دو رنگ قرمز بود، گفتم متوجه شاید بعضی دوستان نشن کامل، با 2 رنگ به شما آموزشش رو دادم. الان ببینید، سمت دیگه هم به همین صورت 8 تا
گره برگردان میزنیم، یعنی یک بار از چپ حلقه میزنیم، یک بار از راست حلقه میزنیم. به این صورت 8 تا. شما حالا بستگی به طرح مورد نظرتون داره، تو بعضی از طرح‌ها این گره ها به کار میاد و تعدادش دیگه بستگی به طرح مد نظرتون داره. الان ببینید اینجا ما این برم 8 تا گره زدیم هر دو طرف. حالا ببینید میخواییم به بافت وسطمون وصلش کنیم. حالا ببینید به این صورت، این نخو که کاری نداریم فعلا. ببینید این نخ میاد رو که بافت خورده، نخ زیری روش حلقه میشه و ببینید محکمش کنید تا هم حالتش زیبا بشه و هم بافتتون شل نباشه. ببینید فاصله بین دو تا بافت نباید بیفته، تا جایی که میتونید محکمش کنید. حالا این طرف گره خود، حالا میریم سمت دیگه یه کارم. ببینید الان این سمت هم به همون صورت، این نخمون که باف روش برده میاد بالا، نخهای زیری روش حلقه میشه. اینجا شاید برای دوستانی که تازه شروع به کار کردن یه خورده این قسمت یه خورده سخت باشه براشون تو کار، اون حالتی که میخوان به دست نیاد. با یکی دو بار تمرین دقیقا راحت میتونید که انجامش بدید. الان ببینید اینجا ما باف رو انجام دادیم و حالا میخواییم اینجا ببندیم این حلقه رو. ببینید نخ سمت راست میاد رو، نخ سمت چپ روش حلقه میخوره و گره میزنیم. دو تا گره انجام میشه. حالا ببینید اینجا ما میایم 4 تا نخ وسط رو میاریم، 2 تا نخهای کنار رو فعلا کاری نداریم. ببینید دوباره همون کاری که حلقه قبل کردیم، نخ بیرونی میاد زیر نخ داخلی، روش 2 تا گره میخوره، 1 و 2. ببینید الان اینجا همون کاری که برای گره برگردون کردیم، نخ رو از زیر نخ ثابتمون رد میکنیم و با همون نخ روی نخمون از این طرف از سمت چپ حلقه میزنیم و دوتا گره. این طرف هم دوباره به همین صورت. ببینید نخ بیرونی میاد زیر، از سمت چپ حلقه میخوره، 1 و 2. این دفعه از زیر نخ رد میشه، از سمت راست 2 تا گره میزنه. و اینجا ببینید نخ سمت راست میاد رو، نخ سمت چپ روش حلقه میخوره و دوتا گره میزنیم که حلقمون بسته بشه. حالا میریم سراغ نخهای کناری. ببینید الان ما برای نخهای کنارمون خب به این صورت که آموزشش رو براتون گذاشتم، همون گره برگردان رو انجام میدیم، یعنی این سمت و این سمت 8 تا گره برگردان میبافیم. ببینید الان اینجا یک بار حلقه از راست میخوره روی کار، محکمش میکنیم، یک بار از چپ
دوباره از زیر نخمون رد میشه، از سمت راست حلقه میخوره، این دفعه از سمت چپ. و این رو ادامه میدیم تا 8 گره داشته باشیم. حالا میریم این سمت راست کارمون، اینجا هم به همون صورت 8 گره برگردان، دوستای عزیزم. آموزش ها واقعا زمان بره و وقت زیادی صرفش میشه. اگه که آموزش ها براتون مفیده و آموزش ها رو دوست دارید، ممنون میشم که با لایک کردن و سابسکرایب به من انگیزه و انرژی بدید برای فیلم های آموزشی بیشتر و بهتر. الان ببینید ما دو سمت رو 8 گره برگردان زدیم. حالا دوباره همونجوری این حلقه قبلی، ببینید این نخ رو میاریم بالا، این بالاست، ببینید نخهای زیری، حالا با اونا که فعلا کاری نداریم، نخهای زیری روش گره میخوره. ببینید اینجا کار خیلی سختی نیست، فقط شاید اوایل شما گره های خورده روی گره های دیگه بیفته یا درست نتونین گره رو محکم کنید حالت نگیره، با چند سری تمرین تکرار خیلی راحت میتونید انجامش بدید. ببینید دومین نخ هم روش گره میزنید و دو محکمش میکنید. حالا این طرف تموم شد، میریم سراغ سمت راست کارمون. اینجا هم دوباره ببینید اینا نخهای زیریمون، این نخ رو میاریم رو به این صورت، نخهای زیر رو روش حلقه میکنیم، محکمش میکنیم و نخ بعد. اینجا هم که میخواییم حلقه رو ببندیم، نخ سمت راست میاد روی نخ سمت چپ، برش گره میخوره. ببینید فرق نداره که نخ سمت چپ بیاد یا روی نخ سمت راست یا برعکس، ولی هر کدومو که میارید تا آخر باف دیگه حواستون باشه که همون نخ بیاد روی کار قرار بگیره. حالا ببینید برای این حلقه بعدی دوباره دو تا نخهای این بر اون بر رو کنار میذاریم، اینجا دوباره ببینید به این صورت، نخ بیرونی میاد روی نخ داخلی، دو تا گره میخوره، بعدش نخ جا به جا میشه، این دفعه از سمت چپ حلقه میخوره، دو تا گره میزنید. سمت بعدی هم به همین صورت، ببینید نخ زیری یک بار از سمت چپ دو تا حلقه میخوره، این دفعه از سمت راست. اینجا هم که نخ سمت راست میاد رو قرار میگیره و نخ چپ روش حلقه میخوره. نخ های کناری هم که همون گره برگردان هاست، 8 گره برگردان. ببینید فقط اینجا حواستون باشه که اولین گره رو، اولین حلقه از سمت راست بخوره که
یه حالت رو به بیرون داشته باشه نخ ما، بافت ما از اول، بعد بیاد سمت داخل، یعنی اون حلقه رو ایجاد کنه، اون حالت نیم دایره رو ایجاد کنه. و برای سمت راست برعکس، ببینید برای سمت راست اولین حلقه از سمت چپ میخوره و به این صورت ببینید دوباره نخهای زیر و روش گره میزنید. هر سوالی هم که در مورد بافت داشتید من سعی میکنم که کامل توضیح بدم، اگه جایی براتون سوال پیش اومد میتونید بپرسید، من تمام سوالات رو جواب میدم، چه تو صفحه اینستا میتونید بپرسید و چه در زیر فیلم آموزشی مربوطه و یوتیوب من سوالاتون رو جواب میدم. خب ببینید الان ما اینجا به هر تعدادی که به اندازه مچ دستمون باشه باف رو ادامه میدیم دیگه به همین روند. ببینید الان دوباره یه سری که من براتون انجام میدم، کناری هم که دوباره همون گره برگردانه این برم 8 تا گره برگردان میزنیم و باف رو تا جایی که به اندازه مچ دست مد نظرمون برسه به همین صورت ادامه میدیم. این باف به صورتی که دیگه وقتی که تموم بشه، خب به هر اندازه که حالا بافتید ببینید آخر کار رو که شما ببینید باف خودش دیگه یه حالت جمع شده داره، یعنی ما جمع کردنی نداریم که بخوایم دوباره به هر روشی حالا باف رو جمع کنیم، چون ببینید آخر کار ما دو تا نخ وسطمون میمونه و بقیه رو میتونیم بسوزونیم و کور کنیم. الان ببینید اینجا ما بندی مچ دستمون رسیده، ما دو تا نخ وسط رو نگه میداریم همونطور که گفتم، بقیه رو میسوزنیم و کور میکنیم. ببینید سمت دیگه هم به همین صورت اضافی ها رو میچینیم، میسوزنیم و کور میکنیم. برای آخر کارم ببینید شما میتونید مهره هم رد کنم، خب من مهره رد نکردم. اینجا هم که گره کشوی دستبند رو میزنید که آموزش گام به گام و کاملش رو توی اولین ویدیو آموزشی در کانال شما میتونید ببینید، اونجا کاملا گام به گام و کامل توضیح دادم که این گره به چه صورتی هستش. اینجا هم که گره کشوی رو که زدیم تموم کشوی نخوای اضافیش رو میچینیم و این هم گره کشوی ما و این هم دستبند ما که آماده شد. امیدوارم که آموزش رو دوست داشته باشید.